پیت. زغالسنگ نارس یا پیت یا ترب لایه عالی سطحی خاک است که از مواد عالی نیمه تجزیه شده تشکیل شده است. پیت بیشتر از مواد گیاهی به دست می آید که در شرایط غرقابی کمبود اکسیژن، اسیدیته بالا و کمبود مواد مغذی انباشته شده است. هنوز هم ممکن است انواع جدید پیت پیدا شود. ماده زغالسنگ نارس فیبریک، همیک یا ساپریک است. پیت‌های فیبریک کمترین تجزیه را دارند و از الیاف دست نخورده تشکیل شده‌اند. پیت همیک تا حدی تجزیه می شود و ساپریک بیشترین تجزیه را دارد. زغالسنگ نارس یک منبع طبیعی مهم است. 70% ذخایر زغالسنگ نارس در جهان در کشاورزی استفاده می شود. با پیشرفت علم و فناوری و توسعه سریع صنعت کشاورزی، پیت به عنوان افزودنی اصلاح خاک، کود و بستر کشت باغبانی نقش بیشتری در کشاورزی ایفا می کند. با راهنمای سبز با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با بقیه به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.